امشب در 24 نشانه‌های متناقض از چراغ سبز تهران به واشنگتن برای مذاکره. یک عضو ارشد دفتر خامنه‌ای میگه مذاکرات مشروط با واشنگتن همسو با منافع جمهوری اسلامی مجازه. بنیامین نتانیاهو میگه کاخ سفید در پایان جنگ با جمهوری اسلامی نقشی نداشته. نخست وزیر اسرائیل گفته با تحقق اهداف از پیش تعیین شده به حملاتمون پایان دادیم. با سفر جدید احمد الشرع به واشنگتن و دیدار با ترامپ، نماینده ویژه آمریکا میگه دمشق وعده داده در مقابله با سپاه و حزب الله فعالانه کمک کنه. و شروع گام‌های تازه در بغداد برای تشکیل دولت جدید بعد از پیروزی نخست وزیر در انتخابات. سودانی برای تشکیل دولت نیازمند ائتلاف‌های تازه است. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یک عضو ارشد دفتر علی خامنه‌ای میگه مذاکره با آمریکا مطلقاً ممنوع نیست، اما تنها در صورتی مجازه که تهدیدها رو کم و به منافع نظام کمک کنه. مهدی فضائلی در همایشی در دانشگاه باقرالعلوم قم گفته مذاکرات مشروط کنترل شده و همسو با منافع عالی نظام مجازه، ولی به گفته او هیچ اعتماد استراتژیکی به آمریکا وجود نداره. فضائلی گفته رهبر مذاکره رو به خودی خود رد نمی‌کنه، اما مذاکراتی که به معنای عقب نشینی باشه غیر قابل قبوله. در همین حال علی فدوی جانشین فرمانده کل سپاه پاسداران تاکید کرده برد موشک‌های سپاه کم نمیشه. او با اشاره به نظر علی خامنه‌ای در مورد برد موشک‌ها انتقادها درباره موضوع رو بدون اعتبار دونسته. نه با یه آدمای بی ربطی که نه در موضوع هستن نه در موضوع بوده و هستن حرف میزنن که اعتبار نباید باشون قائل شد. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی زنده ترین روال عالم رو در ایران دارد. هر وقت لازم باشه راجع به مطالب بسیار بدی صحبت میکنه. بعد هم ما تکلیف عمل میکنیم. تکلیف رو امام ما مشخص میکنه. وقتی مشخص کرده است امام ما که برد موشک‌های ما بیشتر از این نباشد، ما این رو رعایت میکنیم. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، هر چند هفته یک بار یا چند روز یک بار یکی از مقامات جمهوری اسلامی نشانه‌های این چنینی بروز میده که شاید بشه تحت شرایطی مذاکره کرد، بعد دوباره رهبر جمهوری اسلامی میاد عملاً حرفایی میزنه که به نظر مذاکره رو از ریشه قطع میکنه. همینطور این آقای فضائلی از جمله محدود کسانی دوروبر علی خامنه‌ای که راجع به نظرات و عقاید علی خامنه‌ای میاد صحبت میکنه، تحلیل میکنه. این صحبت‌های اخیرش هم در یک فرومی بوده در دانشگاه در قم که در مجموع راجع به دیپلماسی، راجع به تعاملات دیپلماتیک جمهوری اسلامی با ایالات متحده صحبت کرده، اشاره کرده به گذشته، به اینکه مثلا جمهوری اسلامی در موارد مختلف مثل داستان افغانستان، داستان عراق، داستان درگیری‌ها با داعش به شکل محدود، به شکل هدفمند آمده با ایالات متحده نشسته و صحبت کرده. آقای فضائلی میگه که در جهانبینی علی خامنه‌ای مذاکره با ایالات متحده به خودی خود ممنوع نیست، امری مذموم نیست، اما باید هدفمند باشه، باید چارچوبش روشن باشه، باید ساختارش روشن باشه، بدونیم که به دنبال چه هستیم و اون چیزهایی هم که می‌خوایم تامین کننده منافع ملی از نظر علی خامنه‌ای باشه. حالا این که در رابطه با شرایط فعلی چقدر میشه این حرفا رو به این شرایط نسبت داد، درش محل تردید هست، ولی در مجموع تاکید میکنه به این که اگر مذاکره به معنای عقب نشینی باشه، این که تهش اون چیزی که ما مد نظرمون داریم تأمین نشه، خب مذاکره انجام نخواهد شد. ولی در مجموع فضائلی اغلب وقتی که صحبت میکنه صحبت‌هاش باید بهش توجه بکنیم به خاطر نزدیکی که به علی خامنه‌ای داره و به خاطر نوع قرائتی که همیشه از اندیشه‌ها و عقاید علی خامنه‌ای کرده. اما فردا در مجموع امروز راجع به برنامه موشکی جمهوری اسلامی ما زیاد شنیدیم و کریهای فراوانی هم شنیدیم از مقام‌های جمهوری اسلامی. سالگرد کشته شدن تهرانی مقدم هست، پدر موشکی جمهوری اسلامی، 14مین ساله و هم قالیباف صحبت کرده، هم فدوی راجع به برنامه موشکی صحبت کرده و اشاره کرده به اسم تهرانی مقدم و این داستان موشکی و آنچه که تهرانی مقدم برای اینها انجام داد مشخصاً در
جریان جنگ 12 روزه خب تنها ابزار جمهوری اسلامی همین موشک‌ها بود و در این هفته ها هم ما به تناوب شنیدیم که بحث موشکی جمهوری اسلامی به شما ازش کوتاه نمیان، آن چیزی است که بهش افتخار میکنن و خب مدیون تهران مقدم هستند. آقای قالیباف امروز در صحبتایی که کرده میگه که اسرائیل هرگز از زمانی که تأسیس شده تا الان این چنین آتش رو تجربه نکرده بود. داره میگه که در 3-4 روز آخر جنگ اینها به ما التماس میکردن که آتش بس اعلام بکنیم. صحبت فدوی رو هم که خودت پخش کردی شنیدیم راجع به برد موشکی جمهوری اسلامی. بسیار الان در این یک روز اینها راجع به داستان موشکی جمهوری اسلامی کریهای خود رو خواندن. از طرف فضائلی رو هم میبینیم که به نوعی انگار داره اطمینان خاطر میده که اگر جایی فرصتی فراهم بشه که ما درش یک منفعتی برای خودمون ببینیم با ایالات متحده خواهیم نشست، اما در عین حال میدونیم که علی خامنه‌ای هیچ گونه اعتماد استراتژیکی به ایالات متحده نداره. آقای فضائلی هم بهش اشاره کرده و قبلا هم گفته بود که مشکل جمهوری اسلامی و ایالات متحده یک مشکل ذاتی هست. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، همکارم در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. در ارتباط با همین مذاکرات تهران و واشنگتن، الیوت آبرامز نماینده ویژه پیشین آمریکا در امور ایران در یک سخنرانی به میزبانی شبکه ایران اینترنشنال گفته اگر جمهوری اسلامی برای دستیابی به سلاح هسته‌ای شتاب کنه با حمله اسرائیلی و آمریکا مواجه میشه. آقای آبرامز گفته جمهوری اسلامی حکومت منتخب مردم ایران نیست و به همین دلیل تغییر در ایران اجتناب ناپذیره. فکر میکنم که در وهله اول حاکمان ایران از حملاتشون به اسرائیل آموختن که این ایده خیلی خوبی نبوده. محصول و خروجی نظامی این حملات چی بود؟ نتیجهش این شد که بیشتر پدافند هواییشون از دست دادن، بیشتر برنامه هسته‌ایشون از دست دادن و بعد آمریکا هم به اونها حمله کرد و باقی اون برنامه هسته‌ای رو تقریبا همش رو نابود کرد. این ایده خوبی نبود. و اونها بودن که تصمیم گرفتن که از جنگ در سایه به رویارویی مستقیم حرکت کنن. بنابراین فکر نمی کنم که وسوسه بشن که دوباره چنین کنن، برای اینکه نداشتن پدافند هوایی به این معنی است که میدونن که لطمات بیشتری متحمل خواهند شد از سوی اسرائیل و فکر نمی کنم که اسرائیلی ها هم الان مشتاق چنین رویارویی باشن. الان که گروگان هاشون از غزه پس گرفتن، نیاز دارن که ارتششون یک مقدار استراحت کنه، تجدید قوا کنه، خودش رو دوباره مسلح کنه. بیشترشون نیروهای ذخیره هستن که میخوان برن به خانه هاشون و به خانواده و مشاغلشون برسن. بنابراین من شگفت زده خواهم شد اگر که جنگی رو شاهد باشیم با یک استثناء. اگر رژیم تهران تصمیم بگیره که برنامه هسته‌ایمون رو باید در اسرع وقت دوباره احیا کنیم، اون وقت دوباره بهشون حمله خواهد شد. نمیدونم اسمش میشه جنگ گذاشت یا نه، ولی اون برنامه هسته‌ای رو نمیشه احیا کرد، نمیشه بازسازی کرد. اگر تلاش کنن که چنین کنن، دارن دعوت میکنن که اسرائیل یا آمریکا بهشون حمله کنه. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین رئیس بخش دیجیتال از استودیوی ما در واشنگتن با ماست. بزرگمهر خودش مجری این برنامه هم بود. چیزی که جلب توجه میکنه بزرگ به نظر میرسه که او هم مثل بسیاری از تحلیلگران دیگر داره میگه اگر ایران خیلی سریع سراغ باز تولید توان هسته‌ایش نره، یک جنگ دیگر با اسرائیل الزاماً اجتناب ناپذیر نیست. درسته. من فکر میکنم که در کل تحلیلگران در خارج از ایران و در این مورد الیوت آبرامز میگن احتمال وقوع یک جنگ قریب الوقوع کمه، اما نمیگن که چنین امکانی اصلا وجود نداره. احتمال اینکه ایران بره به سمت بازسازی قوای نظامیش به خصوص در بخش موشکی و اگه ایران بره به سمت بازسازی تأسیسات اتمی که در حمله اسرائیل و آمریکا آسیب دیده، اینجوری احتمال جنگ اتفاقا خیلی بالا خواهد رفت. به عنوان مثال امروز روزنامه واینت اسرائیل به نقل از یک مقام اسرائیلی که البته نامش رو نبرد گفتش که اسرائیل به طور مشخص داره فعالیت‌های ایران، فعالیت‌های هسته‌ای و موشکی ایران رو مد نظر داره و یک سری خط قرمز گذاشته و به محض اینکه جمهوری اسلامی از این خط قرمزها عبور بکنه در اون موقعیت هستش
که اسرائیل وارد عمل خواهد شد و یک نبرد نظامی دوباره بین این دو کشور شکل میگیره. بزرگ، با دنیس راس هم صحبت کردیم. میخوام اتفاقا بخشی از این گفتگوی دنیس راس رو که سفیر پیشین آمریکا هم بوده در امور خاورمیانه پخش کنیم که در اون صحبت‌ها میگه احتمال حمله دوباره اسرائیل و آمریکا به ایران کمه، چون او هم میگه که حکومت ایران دیگه تمایلی به جنگ نداره. با توجه به اینکه رده‌های ارشد نظامیشون از دست دادن، بالاترین رده‌های سپاه پاسداران کشته شدن، 12 دانشمند هسته‌ای کشته شدن، همه اینها کسانی بودند که در مناطق امن و حساس کار می‌کردند و حالا رژیم ایران نمی‌دونه که اسرائیل از کدوم اسرارش با خبره و امکانی براشون وجود نداره که این خطر رو به جان بخرن. این رژیمی است که نمیتونه برق تهیه کنه برای مردمش با وجود داشتن نفت و گاز، رژیمی است که کمبود باور نکردنی آب داره. یکی از بانک‌های بزرگش اخیراً ورشکسته شده، ارزش واحد پولش کاهش شده، یعنی شکست خورده است تقریبا در همه عرصه‌ها و حالا میزان عظیمی که مصروف برنامه هسته‌ای کردند و شبکه‌های نیابتی کردند در منطقه که بیشترش الان نابود شده یا به شدت تضعیف شده، این معنا نخواهد داشت که باز پول مصروف این مسائل کنند و نظر من اینه که احتمالاً الان در مقطعی هستیم که رژیم لفاظی زیاد میکنه اما به واقع میدونه که آخرین چیزی که نیاز داره یک جنگ دیگر با اسرائیل خواهد بود. جالبه، او هم میگه که رژیم لفاظی زیاد میکنه اما دنبال جنگ نیست. شاید اینو اگر بذاریم در کنار همین حرفای فضائلی که همین ابتدای برنامه بهش پرداختیم، هم یک نشانه هایی از تهران هم بشه دید که درسته که رهبر هی دائما میگه که آمریکایی ها قابل اعتماد نیستن و مذاکره نمیکنیم، اما یک دریچه‌ای به نظر هنوز باز گذاشتن. درسته. من فکر می‌کنم اگه بخوایم مسئله مذاکرات بین ایران و غرب رو بررسی بکنیم، دو ضلع داره، یکی آمریکا هست و ترامپ، یکی ایران و خامنه‌ای. در اون قسمت ترامپ هیچ شکی وجود نداره که دولت ترامپ خواهان مذاکره هست و اینو اعلام کرده. به گفته دنیس راس این مذاکره اتفاقا واسه ترامپ خیلی جذابه، چون یک مسئله ایران یک مسئله پیچیده است و هر چقدر مسئله پیچیده تر باشه، حل کردن اون و رسیدن به یک توافق برای ترامپ جذاب تره. در لایه ایران الان به گفته دنیس راس تقریبا کسی وجود نداره در بدنه جمهوری اسلامی که مخالف مذاکره با آمریکا باشه بجز آیت الله خامنه‌ای. بقیه در بدنه جامعه، در بدنه حاکمیت به این نتیجه رسیدن که برای بقا و غلبه بر مشکلاتی که وجود داره باید وارد مذاکره بشن. یک دوراهی هستش مثل همون دوراهی که در لبنان به وجود اومده، یعنی کشوری که از جهت اقتصادی به شدت آسیب دیده و در یک دوراهی که آیا ما می‌خوایم باز هم وارد فاز انتقام گرفتن از اسرائیل بشیم یا دشمنی با اسرائیل رو کنار بگذاریم و به مسائل اقتصادی برسیم که میتونه به بقا کمک بکنه. نکته‌ای که اینجا جالب هستش و میخوام به کتاب دنیس راس اشاره بکنم، یک کتابی که امسال منتشر کرد با عنوان حکومتداری Statecraft 2.0، کتاب دوم حکومتداریش. این کتاب درباره آیین حکومتداری هستش و یک کتابی هستش که برای سیاستمداران نوشته شده. تقریبا یکی از این فصل‌های کتاب که حدوداً 100 صفحه هستش به مسئله ایران بسته میپردازه و دنیس راس میاد رفتار همه رئیس جمهورهای آمریکا رو در 50 سال گذشته راجع به مسئله ایران بررسی میکنه و میاد میگه که در مورد مسئله ایران رئیس جمهورها همیشه در یک دوراهی بودن، میومدن مذاکره میکردن یا فشار میگذاشتن روی ایران. دنیس راس که خودش یک سیاستمدار دموکرات هستش و پشت صحنه بسیاری از مذاکرات بوده در خاورمیانه و اروپا، خودش در این کتاب میگه که نتیجه گیری که میشه کرد از 50 سال سیاست آمریکا اینه که جمهوری اسلامی هر وقت که فشار روش بوده به توافق و مذاکره روی آورده. مثال میزنه، میگه در جنگ ایران و عراق وقتی که آمریکا وارد جنگ شد در سال آخر جنگ، اون باعث شدش که خمینی جام زهر رو بنوشه و وارد آتش بس بشه. میگه که در ماجرای حمله آمریکا به عراق و افغانستان وقتی که ایران احساس
کردش که سیاست تغییر رژیم از جانب جورج بوش دنبال میشه، نامه‌ای نوشت از جانب صادق خیربازی، پسر کمال خیربازی، به آمریکا و اونجا گفتش که ما حاضریم در سیاست‌های خاورمیانه با شما همراهی بکنیم. میگه در دولت اوباما وقتی فشار زیاد شد ایران به برجام روی آورد. میگه که در دولت ترامپ اول وقتی به قاسم سلیمانی حمله شد اونجا بودش که جمهوری اسلامی دست و پاشو جمع کرد و در این مورد هم همین مسئله وجود داره. در دولت ترامپ دو وقتی که ترامپ با یک حمله نظامی وارد مذاکره با ایران شد، جمهوری اسلامی چاره ای نداره، اگه بخوایم رفتار گذشته‌اش رو بررسی بکنیم چاره ای نداره جز اینکه به مذاکره برگرده و یک سری امتیازها رو بده. اما بزرگ اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکن، جمهوری اسلامی هم الزاما جمهوری اسلامی گذشته نیست، اونها هم خب درسایی گرفتن. مثلا در مورد همین برجام نکته‌ای که الان خامنه‌ای بارها داره بهش اشاره میکنه و تاکید اینه که خب ما اعتماد کردیم با اونها، مذاکره کردیم، توافقی کردیم، رئیس جمهور بعدی اومد و زیر پا گذاشته. در مورد همین جنگ 12 روزه میگه داشتیم مذاکره میکردیم و حمله کردن. یعنی به نظر میسه که اون دیوار بی‌اعتمادی که همیشه هم بوده حالا بعد از این جنگ 12 روزه بسیار بلندتر هم شده. دیوار بی‌اعتمادی درسته این وجود داشته و این دیوار بی‌اعتمادی از اول انقلاب شکل گرفت با حمله به سفارت آمریکا. یعنی آمریکا همیشه معتقد بوده که این بی‌اعتمادی از ابتدا از جانب جمهوری اسلامی شکل گرفت. دولت کارتر می‌خواست با جمهوری اسلامی کار بکنه. ما می‌دونیم که قبل از انقلاب روابط پنهانی بین خمینی و همراهانش و دولت آمریکا وجود داشت. این دیوار بی‌اعتمادی درسته از اول انقلاب شکل گرفت و هر کدوم از رئیس جمهورهای آمریکا سعی می‌کردن یک جوری اینو ترمیم بکنن. خیلی‌هاشون اومدن گفتن که شاید به ماجرای کودتای مصدق برمیگرده و ما میخوایم که این اعتماد رو برگردونیم. اما به نظر میرسه که بعد از جنگ 12 روزه این قضیه کلاً منتفی شده. یعنی قبل از اون سیاست آمریکا اگه بخوایم نگاه بکنیم، رئیس جمهوری‌های آمریکا خیلی سیاست محتاطانه‌ای نسبت به جمهوری اسلامی داشتن و سعی می‌کردن این سیاست دوگانه مذاکره و فشار همزمان رو دنبال بکنن. اما من فکر می‌کنم که ترامپ بعد از حمله 12 روزه این ملاحظات گذشته رو به کنار گذاشت و گفتش که الان ما تکلیفمون با جمهوری اسلامی مشخصه. یک حکومتی هستش که مشغول بولی کردن و تهدید کردن بقیه است و ما هم خواسته هامون مشخصه. یا جمهوری اسلامی به این خواسته ها تن میده یا خودش رو برای فروپاشی و شکست آماده میکنه. درسته که جمهوری اسلامی از این داستانا جمهوری اسلامی گذشته نیست در لایه حاکمیتی، ولی به هر حال غرب و آمریکا هم میدونن که جمهوری اسلامی به اون ثبات گذشته هم نیست به خاطر مشکلات عدیده‌ای که در کشور وجود داره. اینا حتی از تامین نیازهای ابتدایی مردم مثل آب و برق و گوشت و نون عاجز هستند. واسه همین لزومی نداره که رئیس جمهور آمریکا وارد اون سیاست و فاز امتیازدهی بشه. اینا خطشون کشیدن، خطوط قرمزشون مشخصه. ایران یا به این خطوط قرمز تن میده یا خودشو برای این فروپاشی و اضمحلال که ظاهراً آغاز شده و برای همه مبرهن هستش تن میده. ممنونم از تو. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین رئیس بخش دیجیتال از استودیوی ما در واشنگتن دی سی با ما این مسابقه کامل رو هم میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید. نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش در مصاحبه با یک شبکه تلویزیونی استرالیایی گفته اینکه آمریکا مانع ادامه جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی شد بی اساسه. به گفته بنیامین نتانیاهو وقتی حملات اسرائیل به اهداف از پیش تعیین شده از جمله سایت‌های هسته‌ای و سایت‌های تولید موشک انجام شد، حملات این کشور پایان یافت. همزمان اما ساعتی پیش رسانه اسرائیلی واینت گزارش داده با اینکه اسرائیل و ایران برای دور جدیدی از درگیری‌ها آماده میشن، اما این تقابل احتمالاً به زودی رخ نمیده. به نوشته واینت رهبر ایران بین مذاکره با آمریکا یا بازسازی توان نظامی مردده. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، چقدر خریدار حرف آقای نتانیاهو هستید که به نظر میرسه اسرائیلی‌ها قائم به ذات تصمیم گرفتند و نقش واشنگتن چندان پررنگ نبوده؟ کاملا من با این دیدگاه مخالفم. هیچ نخست وزیر یا رهبر اسرائیلی نمیتونه به ایران حمله بکنه بدون اجازه آمریکا. این جنگ 12 روزه با اجازه آمریکا شروع شد، با اجازه آمریکا ادامه یافت
و با فرمان آمریکا پایان یافت. فراموش نکنیم که آقای نتانیاهو میخواست با جنگ ادامه بده. در یکی از آخرین عملیات‌ها در روز 25 ژوئن هواپیماهای اسرائیلی در راه یک بمباران دیگه در خاک ایران بودن. آقای ترامپ زنگ زد به آقای نتانیاهو، دستور داد که جنگ تموم بشه و اون هواپیماها برگردن و کاملا همین اتفاق افتاد. الان حرفای زیادی در مورد این هستش که اگر جمهوری اسلامی کار عجیب و غریبی نکنه یک رویارویی دیگر احتمالش کم هست. ولی اگر یادمون باشه اون روزهای مذاکره ایران و آمریکا قبل از جنگ 12 روزه هم همچین آرامش قبل از طوفانی وجود داشت و شاید خیلی ها غافلگیر شدن. الان به خصوص با توجه مثلا به این حملاتی که اسرائیل دوباره داره به مواضع حزب الله میکنه، آیا فکر میکنید در آستانه رویارویی دوم قرار داریم یا همونطوری که واینت میگه فاصله زیاده؟ ببینید آقای فرحزاده، من میخوام واقعا یک جواب دقیق به شما و بینندگان عزیزتون بدم. این جواب دادن در حال حاضر از یه دیدگاه سخته، چون جواب دادن این سوال بستگی داره به عکس هایی که ماهواره‌های آمریکایی و ماهواره‌های جاسوسی کشورهای دیگه میگیرن از خاک ایران، از جاهای اتمی، از سایت های اتمی و سایت های تولید موشک و سایت های نظامی اتمی دیگه، این نظامی یا اتمی دیگه که ما دسترسی به اونها نداریم. تنها چیزی که میدونیم این است که در بعضی جاها جمهوری اسلامی داره دوباره بازسازی میکنه، ولی این خیلی تدریجی و محتاطانه است. اگر یک روزی در یکی از این منابع جاسوسی و منابع جمع‌آوری اطلاعات اسرائیل یا کشورهای دیگه به یک شواهدی داشته باشن، یک علائمی داشته باشن که واقعا جمهوری اسلامی ایران به صورت چشمگیر به دنبال بازسازی برنامه اتمیش هست، به خصوص بخش نظامیش، این رو آقای نتانیاهو بحثی ببره. بعد اون مرحله اوله. مرحله دوم اجازه از آقای ترامپ است. آقای نتانیاهو اگر به یک همچین اطلاعاتی دست پیدا بکنه، بایستی ببره پیش آقای ترامپ و بایستی، تأکید میکنم، بایستی آقای ترامپ رو قانع بکنه، متقاعد بکنه و از اون اجازه بگیره. اگر آقای ترامپ بگه نه، این همچین حمله ای انجام نخواهد شد، این اجازه آقای ترامپ و این تأثیر آمریکا اتفاقا در امروز خیلی بیشتر از قبله. ما الان میبینیم که آمریکا بعضیا در اسرائیل دارن واقعا آقای نتانیاهو رو محکوم میکنن به اینکه اسرائیل رو تبدیل کرده به یک کشور نیابتی آمریکا. الان آمریکایی‌ها در جنوب اسرائیل یک پایگاه دارن، الان دارن عملیات‌های رصد در غزه انجام میدن. برای ورود به پایگاه آمریکا در خاک اسرائیل بایستی اجازه گرفت و آقای نتانیاهو الان بایستی واقعا اطاعت کنه از تقریبا تمام فرمان‌های آقای ترامپ و این نگرانی واقعا در اسرائیل وجود داره. پس اگه بخواد حمله صورت بگیرین، مرحله‌هایی که به شما عرض کردم بایستی اولا محقق بشه و دوما پیش بینی این که آیا ما در نزدیک یک جنگ هستیم یا نه. من روز قبل جنگم فکر نمی‌کردم که جنگ بشه واقعا، ولی الان می‌بینیم که آقای ترامپ اون وقت یک ضرب الاجل 60 روزه داده بود که آقای خامنه‌ای گوش نکرده بودن و الان به نظر میاد که واقعا آقای ترامپ واقعا جدی گرفت این ضرب الاجل رو. در حال حاضر ما یه همچین ضرب الاجلی از سوی آمریکایی‌ها نمی‌بینیم. ممنونم از شما مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. تام باراک، فرستاده ویژه آمریکا برای سوریه، در شبکه اکس نوشته سوریه متعهد شده به آمریکا در مقابله با سپاه پاسداران ایران، حزب الله و دیگر گروه‌ها کمک کنه. آقای باراک نوشته دمشق در دیدار احمد شرع رئیس جمهوری سوریه با دونالد ترامپ این تعهد رو داده. از شرع به واشنگتن پست هم گفته نیروهای ایرانی و حزب الله رو اخراج کرده و مذاکراتی که با اسرائیل جریان داره پیشرفت داشته. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، میدونیم که خود آقای شرع هم دلایل کافی برای خصومت با ایران داره، اما با توجه به متزلزل بودن دست کم فعلی وضعیت خودش در سوریه، چقدر فکر میکنید میتونه شریک قابل اعتمادی برای آمریکا باشه؟
اینکه شریک قابل اعتمادی خواهد بود فعالیت‌های آیندهش رو نشون میده، ولی این تصمیمی که گرفته و تصمیم رو آقای برک اعلام کرده یکی از عاقلانه ترین و باهوشترین تصمیمات. منظورم اینه که اعلام کرده که خودش همراه با آمریکا مسئولیت مبارزه با داعش رو در اختیار میگیره. حالا به ایرانش هم میرسم. این اختیار گرفتن مبارزه با داعش که بهانه همکاری آمریکا با کردهای شمال سوریه بود، باعث میشه که بهانه این همکاری از بین بره و روند ادغام کردها رو در درون ساختمان دولتی سوریه شتاب ببخشه. و همین علت هم هست که عبدی مظلوم رهبر کردهای شمال سوریه گفته که روند این ادغام ماها در درون دولت سوریه داره با خوبی پیش میره و این کار باعث میشه که روابطش رو با آمریکا تحکیم بکنه و همین علت هم پایگاهی داده به آمریکایی‌ها در نزدیکی دمشق و این باعث میشه که اون چیزی رو که اول حکومتش اعلام کرد که میخواد دست ایران رو قطع بکنه و حالا هم به واشنگتن پست گفته، به این ترتیب برای همیشه و به صورت قطعی نفوذ ایران رو در سوریه از بین میبره. و در این حال، و اینم خیلی مهمه، و در این حال به اسرائیل اطمینان میده که کشور من یعنی سوریه دیگه محل انتقال اسلحه برای حزب الله نخواهد بود، چون اعلام کرده که مبارزه رو با حزب الله میخواد ادامه بده. بعد بهانه اسرائیل رو هم برای حمله از دستش میگیره و خود این چند به اصطلاح اهدافی رو که من اعلام کردم نشون میده چقدر این اعلام هوشمندانه و عاقلانه بوده و من فکر میکنم که به خاطر منافع خودش انجام خواهد داد و هرچی که بیشتر انجام بده آمریکا بیشتر بهش اعتماد میکنن و این در روند بازسازی خود سوریه هم خیلی مؤثره، برای اینکه آمریکا نه تنها شریک میشه بلکه آمریکا نیروهای متحدش در منطقه هم ترغیب میکنه، از جمله قطر، از جمله آمریکا، ترکیه، از جمله عربستان سعودی. بنابراین این اعلامی که از زبان آقای برک از جانب آقای احمدالشهر ما شنیدیم یکی از عاقلانه ترین و باهوشترین تصمیماتی بوده که تا به حال اتخاذ کرده. اگر هیچ کاری نکنم همین که دولت بشار اسد سرنگون شده عملا دست ایران رو قطع کرده دیگه، دست کم از نظر جغرافیایی، چون حالا عراق تا اندازه زیادی همچنان حیات خلوت جمهوری اسلامی هست، اما بدون جغرافیای سوریه رسوندن کمک به حزب الله کار آسانی برای تهران نخواهد بود. درسته، کاملا درسته، ولی اگر این مسئله رو اعلام نمی کرد و به آمریکایی‌ها اجازه نمیداد و خودش انحصار مبارزه با داعش رو به عهده نمی گرفت، هنوز امکان داشت که ایران از شرایط ناآرام سوریه استفاده کنه و برای حزب الله اسلحه بفرسته، ولی با این کار عملاً راه صدور اسلحه از طریق سوریه رو برای حزب الله قطع کرد. ممنونم از شما. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. کمیسیون عالی مستقل انتخابات عراق گفته ائتلاف تحت رهبری محمد شیاع السودانی نخست وزیر این کشور در انتخابات پارلمانی با کسب 1,300,000 رأی در جایگاه نخست قرار گرفته، اما این میزان برای تشکیل دولت کافی نیست. کارشناسان میگن برای تشکیل دولت عراق احتمالاً احزاب این کشور باید ماه‌ها مشغول مذاکره بشن. بر اساس قانون اساسی پارلمان باید ظرف 30 روز یک رئیس جمهور رو انتخاب و بزرگترین فراکسیون رو هم برای تشکیل کابینه تعیین کنه. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون، به ما پیوسته. آقای متین، با اینکه شیعیان به نظر میرسه دست بالا رو دارن، اما تشکیل ائتلاف به نظر اجتناب ناپذیر میاد، چه تصویری میشه داشت از دولت احتمالی بعدی عراق؟ بله، خب این ائتلافی که آقای سودانی رهبرش هست چندین در واقع ائتلاف کوچکتر یا احزاب دیگری از شیعیان درش عضو هستند و
الزاماً همه اینها مایل نیستن که آقای سودانی دوباره نخست وزیر بشه. قبل از انتخابات هم زمزمه‌هایی وجود داشت که بعضی از احزاب شیعه به خصوص اونهایی که به ایران نزدیکترن نگران افزایش قدرت آقای سودانی هستند که طبیعتاً با نگرانی ایران از تلاش آقای سودانی که آمریکا و ایران رو به نوعی در واقع بالانس کنه یا متوازن کنه نفوذشون رو در عراق، یعنی یکی رو علیه دیگری در واقع به نوعی استفاده کنه، ولی در مجموع روند اوضاع به طرف کمتر شدن نفوذ ایران پیش میرفت از نظر این گروه ها. در نتیجه ممکن است بر سر اینکه آقای سودانی رو در واقع اجازه بدن که دوباره نخست وزیر بشه به توافق نرسن. حتی در انتخابات قبلی در 2021 هم با وجود اینکه مثلا ائتلاف آقای مقتدا صدر بالاترین آرا داشت، ولی نهایتاً ایشون نتونست دولت تشکیل بده و دولت دیگری شکل گرفت. در نتیجه هنوز زود هست که ببینیم چه کسی از در واقع این ائتلاف شیعیان نخست وزیر خواهد شد، ولی به هر حال این ائتلاف با توجه به تناسب جمعیت در داخل عراق که شیعیان خب خیلی بیشتر هستن از کردها و عرب سنی، طبیعتاً احتمالاً نخست وزیر از اونها انتخاب خواهد شد، ولی هنوز معلوم نیست که به چه شکلی و چه کسی دقیقاً نخست وزیر میشه. اگه بخواید بگید نتیجه انتخابات حالا قبل از تشکیل دولت، همین نتایج آرا چه ترجمه‌ای برای جمهوری اسلامی داره، چه هست؟ ببینید در سطح آرای مطلق به نظر میرسه حداقل چند گروه نزدیک به ایران، مثلا گروه تحت رهبری قیس خزعلی و بدر، اینها کرسی هاشون رو، آرایشون رو نسبت به انتخابات قبل افزایش دادن. ولی همچنان که عرض کردم این که چه کسی نخست وزیری رو به عهده میگیره بر اساس این هست که چه کسی بیشترین کرسی ها رو در پارلمان در اختیار خواهد داشت و این در واقع از طریق چانه زنی های بسیار صورت خواهد گرفت. ممکن است مثلا ائتلافی که به هر حال این کرسی ها رو اکثریتش رو به دست میاره الزاماً از تماما از شیعیان تشکیل نشه. ممکن هست مثلا بعضی از اینها با سنی ها و کردها وارد ائتلاف بشن. خیلی واضح نیست در این مقطع، ولی خب چیزی که هست اولا از 30 میلیون نفر واجد شرایط رأی دادن فقط 20 میلیون نفر ثبت نام کرده بودن و از این 20 میلیون نفر هم ظاهرا 56% در واقع شرکت کردن. در نتیجه خیلی این انتخابات نمایندگی نمیکنه جامعه عراق، و به اضافه یک مشکل خیلی جدی دیگه‌ای که در سیستم فعلی انتخابات هست و بعضی از احزاب به خصوص حزب دموکرات کردستان عراق علیهش اعتراض کردن این هست که طبق قانون انتخابات فعلی هر استانی یک تعداد مشخصی کرسی داره و احزاب که در این استانها به رقابت برمیخیزن در بعضی مواقع مثل همین انتخابات تفاوت بسیار فاحشی بین میزان آراء نیاز به اصطلاح لازم برای به دست آوردن یک کرسی در یک استان ممکنه 2000 رأی باشه، در حالی که در مثلا استان اربیل که حزب دموکرات اول شده برای هر کرسی حداقل 40000 رأی لازم بوده و اونها معترضن که این قانون باید در واقع تغییر پیدا بکنه که احزاب در سطح سراسری در واقع بتونن بر اساس آرایشون کرسی به دست بیارن و نه فقط در استانی که به هر حال درش اول شدن یا آرا به دست آوردن. ممنونم از شما. کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس. در 10مین سالگرد حملات تروریستی داعش در پاریس مراسمی با حضور رئیس جمهوری فرانسه در گرامی داشت یاد جانباختگان برگزار شده. شامگاه جمعه 13 نوامبر 2015 پاریس صحنه مجموعی از حملات هماهنگ و مرگبار شد که بیش از 130 کشته و صدها زخمی بر جای گذاشت. گروه داعش مسئولیت این حملات را پذیرفت و اروپا وارد یکی از گسترده‌ترین بحران‌های امنیتی دهه‌های اخیر شد. Depuis ce 13 novembre, il y a un vide qui ne se comble pas. بعد از اون 13 نوامبر نبودن پدرم هر صبح و شب در طول 10 سال گذشته سنگین بوده، اما خاطراتی هم هست که هیچ چیزی نمیتونه اونا رو پاک کنه. پدرم عاشق زندگی بود. اون به آزادی باور داشت و ارزش‌های بنیادینی رو در ما نهادینه کرد. این همون چیزیه که نفرت تلاش داشت نابودش کنه. اما دقیقاً همین ارزش‌ها امروز در ما قوی‌تر از هر چیز دیگه‌ای باقی موندن. با وجود نبودن او و این خلأ بزرگ ما کماکان ایستادیم. شوک هنوز تازه است و بعد از 10 سال این نفرت علیه کشور و مردممون غیر قابل قبوله.
خبرنگارمون نیلوفر پور ابراهیم از مقابل سالن کنسرت بتکلان در پاریس با ماست. نیلوفر، آخرای مراسم هست، تصاویر زنده رو دارم میبینم، هنوز مکرون اونجاست. یکی از خونین ترین حملات اینچنینی در تاریخ اروپا بود. بله دقیقاً، تاریخ اروپا و به خصوص تاریخ فرانسه سرآغاز حملاتی بود در داخل خاک فرانسه و همینطور خاک اروپا که باعث شد نگاه در واقع امنیتی یا نگاه به گروه‌های جهادی در خارج از مثلا عراق یا سوریه تغییر پیدا بکنه. دیگه هیچ کس به نوعی در امان نبوده. مانوئل مکرون در مراسمی که در باغی در واقع که تازه افتتاح شده، باغ یاد بود که با نام باغ 13 نوامبر هم اسم گذاری شده، سخنرانی کرد. در سخنرانی که خودش انجام داد اشاره کرد به اینکه 85 حمله تروریستی رو تو این سالهای گذشته، در این 10 سال گذشته تونستن خنثی بکنن. 6 تا از اونها در همین امسال اتفاق افتاده. میدونیم که در واقع این تهدیدها بیشتر شده اما شکلش تغییر پیدا کرده و بسیار سخت پیگیری اونها. سن کسانی که این حملات رو انجام میدن بسیار پایین اومده. از سلاح سرد معمولا استفاده میکنن و شبکه‌های اجتماعی و مجازی نقش بسیار زیادی داره در آموزش اونها و گرایششون به اسلام افراطی. آقای مکرون به این اشاره کرد که هیچ کس نمیتونه تضمین بده که این پایان حملات، اما گفت که تضمین میکنه که تمام توانش رو فرانسه به کار ببره برای اینکه جلوی حملات مشابه رو بگیره. میدونیم که انتقادها به دولت فرانسه از اون زمان کم نبوده به دلیل اینکه نتونسته جلوی اون حملات رو بگیره یا بعد از اون جلوی حملات بعدی که اتفاق افتاد و فرانسه رو هر بار در شوک فرو برد. اینجا در مقابل سالن بتکلان همچنان مثل سالهای قبل مردم ناراحتن. مثل یک زخم بزرگیه که فرانسه با خودش حمل میکنه و هر بار در واقع در موردش که صحبت میکنن در بهت فرو میره که چطور چنین اتفاقی افتاد. خیلی ها بعدش صحبت کردن اینکه این اسلامگرایانی که این حملات رو انجام دادن قصدشون حمله به سبک زندگی فرانسه یا ارزش‌های دموکراتیکی بوده که در این کشور بوده و وگرنه برای چی باید به کنسرت در واقع سالن کنسرتی که پر از جمعیتی بوده که در حال خوش گذراندن بودن حمله می‌کردن یا به تراس کافه‌ها و بارهایی رو که مردم رو در خودش جای داده بود بدون اینکه بدونن چه کسانی در مقابلشون نشسته به اونها شلیک کرده بودن. یکی از این در واقع کسانی که این حملات رو انجام داد همچنان زنده است در زندان صلاح عبدالسلام که در نهایت زنده دستگیر شد، اما در زندان امنیتی هم تونسته در حال حاضر خبرساز باشه و تونسته دسترسی پیدا بکنه به فلش مموری هایی که میگفته میشه احتمال داره به وسیله اونها میخواسته حملات دیگه ای رو برنامه ریزی بکنه. در زندان مراسم که امشب در جای جای پاریس میتونیم بگیم برگزار شده و از صبح در نقاطی که این حملات انجام شده جریان داشت. خیلی سمبولیکه وقتی که این مراسم در مقابل مکانهایی مثل اینجا سالن کنسرت بتکلان برگزار میشد، بدون سخنرانی بود، بیشتر یاد بود گذاشتن شمع و گل، مثل همین حالا که خیلی ها میان و شمع و گل میذارن یا عکسی میگیرن، دقیقه سکوت میکنن و در واقع به یاد قربانیان هستن. اما در اون باغی که داری میگی همچنان خیلی از مهمانان درش حضور دارن. مراسم پر از موسیقی بود و رقص نوری که همین حالا میتونیم بگیم در برج ایفل هم شاهدش هستیم. یکی از آهنگ‌هایی که در این مراسم اجرا شد سرود ملی تیم فوتبال لیورپول بود، سرودی که میگه تو هیچگاه تنها حرکت نخواهی کرد و یکی از خوانندگان این سرود خواننده گروه ایگرز آف دف متال بود، کسی که در زمان کنسرتش در واقع در این سالن حملات رخ داده بود و حالا یک بار دیگه روی صحنه رفته بود به یاد قربانیان این حملات. در این روزهای گذشته بسیار در مورد این حملات صحبت شده، مصاحبه های انجام شده و همینطور کتاب ها نوشته شده و خیلی ها دوباره اون روزها رو دارن تجربه میکنن بعد از 10 سال و هنوز فراموش نکردن اون شب رو که یکی از خونین ترین شب‌های تاریخ فرانسه بوده. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگارمون از مقابل سالن کنسرت بتکلان در پاریس. با ما تصاویر زنده رو هم می‌دیدید از لحظات پایانی این مراسم. با امضای رئیس جمهوری آمریکا طولانی ترین دوره تعطیلی دولت فدرال کشور به پایان رسید. دونالد ترامپ پیش از امضا با انتقاد از دموکرات‌های کنگره به خاطر تعطیلی دولت گفت اونها تلاش کردن از کشور باجگیری کنند. به گفته ترامپ اثر کامل خسارت‌های تعطیلی دولت نیازمند احتمالاً ماه‌ها زمان تا به طور دقیق محاسبه بشه.
خبرنگارمون آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، معمولاً تعطیلی‌های دولت فدرال به هر دو حزب آسیب میرسونه، در این مورد هم تقریباً تا این اواخر اینطوری بود، ولی به نظر میرسه که دموکرات‌ها چیزهای بیشتری برای از دست دادن داشتن. بله، و این رویاروی 43 روزه که بزرگترین و طولانی ترین تعطیلی دولت فدرال در تاریخ این کشور بود به پایان رسید، اما جنگ قدرت به نظر میاد فردا در واشنگتن دی سی کماکان ادامه دارد. مسئله این است که حدوداً 44-5 روز پیش جمهوری خواهان با یک لایحه بودجه برای اینکه بخواهند دولت رو فعلا باز نگه دارند اومدن به کنگره آمریکا و دموکرات‌ها گفتن بهش رأی نخواهند داد و گفتن دلیلش هم این است که میخواهند بخش‌هایی از بودجه را که دولت حذف کرده دوباره بازگردانند. این بخش‌ها یکی از مهمترین خواسته های دموکرات‌ها راجع به اون بخشی بود که مربوط می‌شود به بیمه‌های درمانی و اون بخشیش که بهش میگن بیمه‌های تقویت شده درمانی. بیمه تقویت شده درمانی چرا تقویت شده بود؟ در دوره کرونا تقویت شده بود، به خاطر اینکه خیلی از مردم نمیتونستن برن سر کار یا خیلی از مردم یه سری از هزینه هاشون افزایش پیدا کرده بود و دولت اون موقع به خاطر شرایط کرونا یه بودجه اضطراری گذاشته بود. دموکرات‌ها می‌خواستن این دائمی بشه و بعد هم همینجور می‌خواستن برنامه‌های غذایی متوقف نشه، برنامه‌های غذایی که بخش‌هایی از دولت فدرال مخصوصاً رابرت کندی جونیور و وزارت بهداشتش به شدت دنبال تغییرات ساختاری مهم هستند. یک برنامه 120 میلیارد دلاری برای دادن غذا به خانواده‌های کم درآمد و فقیر و الان مثلا تازه ما داریم میفهمیم که نزدیک به 30 تا 35 میلیارد دلار از سال در این بودجه صرف خرید مثلا چیزهایی مثل سودا میشه و الان تغییرات عمده‌ای هم دولت فدرال می‌خواسته در اون بودجه هم به وجود بیاره. دموکرات‌ها می‌خواستن جلوی اون رو هم بگیرن و در ضمن می‌خواستن دیگه امتیاز ندن به دولت ترامپ در مورد مسائل مهاجرتی. پس از 43 روز الان در نهایت بعد از 15 بار که جمهوری خواهان سعی کردن رأی بدن و رأی بگیرن و بودجه رو تصویب بکنن، بالاخره 8 سناتور دموکرات و 6 نماینده مجلس رأی دادن به بودجه و پشت کردن به حزب دموکرات و الان در بخش چپگرا به شدت مورد انتقاد قرار گرفتن. فرداد الان مقاله های امروز روزنامه های چپگرا رو بخونی، حتی بعضیا اونها رو به خیانت متهم کردن، به دورویی متهم کردن، به پشت کردن به دموکراسی متهم کردن و انتقادهای بسیار زیادی هم الان به چاک شومر می شود، رهبر اقلیت، به خاطر اینکه آقای چاک شومر 43 روز پیش یک ویدیوی منتشر کرد در تیک تاک، اومد جلوی پل بروکلین و گفت به هیچ وجه اجازه نمیدهد که دولت ترامپ دوباره بازگردد به سر کار تا وقتی که این در واقع بیمه‌های درمانی تصویب نشود و دائمی نشود. و الان آقای شومر بالاخره بعد از 43 روز حزبش عقب نشینی کرده است بدون که در هیچ کدوم از این مواردی که من به شما گفتم هیچ کدوم از اون مطالباتشون تحقق پیدا کرده باشد. تنها اتفاقی که افتاده است فرداد جانسون رهبر اکثریت قول داده است که یک رأیگیری صورت بگیرد ماه آینده در ماه دسامبر در مورد بیمه‌های درمانی و این مسئله هم باعث شده است که همین الان رهبری آقای چاک شومر بره زیر سوال. سناتور کوری بوکر یک پستی گذاشته است و گفته است به دنبال رهبری جدید است و خون تازه در حزب و همین رو خیلی ها تعبیه کردن به وجود آمدن شکافی در بین حزب دموکرات برای رهبریش. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگارمون از کاخ سفید. با ما حین صحبت‌های آرش تصاویر زنده رو هم داشتید می‌دیدید از داخل کاخ سفید، جایی که قراره تا دقایق دیگه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا یک فرمان اجرایی رو همراه با ملانیا ترامپ همسرش امضا بکنه. کاخ سفید جزئیاتی نداده که این فرمان اجرایی چه خواهد بود، اما همونطور که گفتم همسر رئیس جمهوری آمریکا ملانیا ترامپ هم قراره او رو همراهی بکنه. متاسفانه به ثانیه‌های پایانی برنامه رسیدیم، اما اگر فرمان اجرایی مهمی باشه طبیعتا اون رو در وبسایت ایران اینترنشنال و برنامه‌های بعدی خبری پوشش خواهیم داد. ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید. برنامه رو اگر بتونیم شاید با همین تصاویر زنده به پایان ببریم. ممنون از همراهیتون.